که کلاس مجازی امتحان حضوری واقعا با هم نمیخونه. اصلا آموزش مجازی با امتحان حضوری هیچ سنخیتی با هم نداره، ولی خب دیگه چیزی که دیگه همه رو هماهنگ کن دیگه آقای داوودی. یه جوری برنامه ریزی کنید، یا کلا آقای داوودی نه کلا همه یه جوری برنامه ریزی کنید که و یعنی مثلا ترم فرض کنید که دو ترم قبلا خوندید معدلتون مثلا 18 بوده، یه ترم حضوری شده معدل شده مثلا 12. یه همچین بلایی سرتون نه. حواسمون باشه. پس هیچی، فقط گفتم که در جریان باشید، این رو برنامه‌ریزی کنید. ما حالا بریم جلو ببینیم چی پیش میاد تا سعی می‌کنیم بهترین تصمیم رو بگیریم. بهترین تصمیم همونیه که بالاخره به نفع شما باشه دیگه. یه تصمیم باشه که شما راحت باشید، بتونید بالاخره هر جوری هست به قول دوستمون استرس رو کم کنیم، یا حالا خلاصه که بهترین تصمیم رو میگیریم. ولی اینکه الان من واقعا نمیدونم، بالاخره چیزی که دیروز اعلام شده دیروز تا امروز هیچ تصمیمی قطعا نگرفته. بریم جلو، بهترین تصمیم رو میگیریم انشاءالله. خب من این ضبط رو پیدا کنم، دنباله های بازگشتی رو شروع کنم. فصل جدید ما مربوط به دنباله های بازگشتی هست که اگه بخوایم فقط به طور ریاضی و ساده تعریف کنیم، دنباله بازگشتی دنباله‌ایه که هر جمله بر اساس جملات قبلی بیان میشه. مثلا اینجا این جمله n به اضافه یکم بر اساس جمله قبلی بیان میشه. مثلا شما بخواید جمله دو رو حساب کنید، میگید تی دو بر اساس تی یک حساب میشه. مثلا تی دو رو حساب میکنید، میرید جلو. تی سه بر اساس تی دو حساب میشه، میرید جلو. تی چهار بر اساس تی قبلی و به همین شکل ادامه پیدا میکنه. یا اینجا جمله ای که الان دارید بر اساس دو تا جمله قبلی حساب میشه. یعنی مثلا تی دو رو شما میخواید حساب بکنید، خب تی دو بر اساس تی یک و تی صفر حساب میشه. اینو حساب میکنید، بعد میرید سراغ تی سه. تی سه میگید بر اساس تی دو و تی یک. خب تی دو رو از این مرحله میارید جایگزین میکنید، تی یک هم که داشتید، تی سه حساب میشه. همینطور ادامه میدید. خلاصه این که هر مرحله بر اساس جملات قبلی حساب میشه. اینا رو بهشون میگن دنباله های بازگشتی. فرم کلیشون اگر حالا درباره نحوه نمایش بخوایم بگیم قبل از فرم کلی، چند نوع نحوه نمایش هست. حالا اینطوری نیست که یه نمایش خاص باشه و کتاب ها همه از یه نمایش پیروی کنن. یکی به این فرم معمولا با اندیس نشون میدن و تی اندیس n به اضافه یک برابر دو تا تی اندیس n. یکی به این فرمه. یکی به فرم تابعی هست که به جای اندیس همون مثلا fx می نوشتیم، اینجا میگن تی n به اضافه یک برابر هستش با دو تا تی n به علاوه یک. مثل تابع نشون دادن fx به اضافه یک برابر دو تا fx به اضافه یک. و اونی که از همه روالتر هستش نشون دادن با آ اندیس هستش. معمولا این رو می نویسن آ اندیس n به اضافه یک برابر هستش با دو تا آ اندیس n به اضافه یک، که خب کتاب گریمالدی هم از این آها استفاده کرده. ولی خب همزمان x هم هست، مثل این فرم کلی که اینجا گفته x اندیس n جمله n بر اساس جملات n های یک n های دو، حالا چند تا جمله قبلی حساب میشه. این آ1 آ2 آ3 که اینجا نوشته عدد، اگر همشون عدد باشه به این میگن یک رابطه بازگشتی خطی. منم چند صفحه اول سعی کردم هم این فرم رو بنویسم و هم این فرم تی اندیس رو بنویسم و در نهایت میرسیم به همین فرم آ اندیس n به اضافه یک با آ اندیس n نشون میدم که خب حالا
از کتاب‌های مختلف میخونید یه وقت دچار اشتباه نشید. اینا همشون فقط نحوه نمایش هستن. مرتبه یک دنباله بازگشتی چطوری حساب میشه؟ بیشترین و کمترین اندیس رو پیدا کنید، یا بیشترین و کمترین n رو. این الان n به اضافه 1 کمترین n، اختلاف اینها یک واحده. اینو بهش میگن معادله رابطه بازگشتی مرتبه 1. یا اینجا خب بیشترین اندیسی که هست n، کمترین اندیسی که هست n منهای 2. اختلاف اینها دو واحده. اینو بهش میگن رابطه بازگشتی مرتبه دوم. پس مرتبه چطوری؟ با اون تفاوتی که بین بیشترین و کمترین اندیس هستش. راه‌های مختلفی هست برای حل اینها. روش حدسی رو میخوایم بگیم، با جایگذاری رو میخوایم بگیم و درباره مرتبه دوم همگن و ناهمگن میخوایم ما بحث بکنیم. روش حدسی اینطوری که ما بیایم چند تا جواب رو پیدا میکنیم، بعد جواب رو حدس میزنیم. ولی خب این حدس ارزش ندارد، به شرط این رو قبول میتونیم بکنیم که حدسی که زدیم حتما باید با استفاده از استقرای ریاضی هم برگردیم ثابت کنیم که استقرای ریاضی رو همون فصل اول کنیم. بیشتر برای مرتبه اولهای همگن و غیر همگن. این الان n به اضافه 1، این n اختلافشون یکه، میشه هم مرتبه اول که اگه طرف دوم نباشه بهش میگیم همگن، یعنی صفر باشه. اگه اینجا یک تابعی باشه بهش میگیم معادله همگن. پس شروع کنیم با این روش حدسی. یه مثال بزنیم. حالا اینجا چون در جزء ناقص نوشتیم رو کاملتر بکنیم. tn برابر tn منهای 2 به اضافه 1، t صفر برابر صفر رو این رو بیایم حل بکنیم، چون جزء این ناقصه خودمون این رو کاملش رو بنویسیم. پس اگر درست خاطرم مونده باشه، صورت سوال اینطوری بود که گفته بود tn، حالا بر اساس مثلا فرم تابعی این رو اگر نوشته باشه میگیم tn برابر هستش با tn منهای 2 tn منهای 2 به اضافه 1 بود و t صفر رو هم داده بود. گفته بود که t در لحظه صفر برابر هستش با t در لحظه صفر برابر هستش با صفر و این n ها رو هم گفته بود که حتما مضرب 2 هستند، یعنی 2 4 6 8 تا الی آخر هستن. حالا بخوایم جواب این رو با استفاده از روش حدسی به دست بیاریم، ما چند تا جمله اول این رو به دست بیاریم. خب جمله شروعش که صفره، بعد از صفر میخوام جمله بعدی رو بنویسم، دیگه میشه تی 2 دیگه، چون ضریب 2 جمله بعدی میشه 2. خب برای اینکه تی 2 رو حساب کنم میام اینجا به جای n ها قرار میدم 2 برابر میشه با تی 2 منهای، به جای n بذارم 2 میشه 2 منهای 2 به اضافه 1. خب 2 منهای 2 اینجا میشه صفر. تی صفر هم که صورت سوال داده گفته صفره، میشه صفر به اضافه 1 یا همون 1 میشه. این دو. جمله بعدی چنده؟ تی چند رو باید حساب کنم؟ دقیقا چون ضریب 2 دو تا رفتم بچه هم جلو. تی 4 رو میخوام حساب کنم، میشه تی 4 منهای 2 به اضافه 1. خب 4 منهای 2 میشه 2. حالا تی 2 چیه؟ تی 2 رو در مرحله قبلی حساب کردیم، 1 میشه 1 به اضافه 1 یا همون میشه 2. بازگشتی به خاطر همون میگم 4 بر اساس 2، 2 هم بر اساس 0، 0 هم که خودش داده، همینطور یک دنباله هستش. خب جمله بعدی ضریب 2 هستش، 4 بعدی میشه 6 برابر میشه با تی این دفعه 6 منهای 2 6 منهای 2 به اضافه 1. خب 6 منهای 2 میشه 4. تی 4 اینجا حساب شده برابر 2 هستش. 2 به اضافه این 1 بشه میشه 3.
خب میتونید تی مثلا بعدی 8 تی 8 رو میتونید حدس بزنید یا بنویسید. در 2 شد 1، در 4 شد 2، 6 شد 3، 8 میشه 4. به نظر میاد که داره چه اتفاقی میفته؟ منهای 2 به اضافه 1. خب نه، خیلی داری پیچیده میکنی. 2 چطوری میشه 1 یا 4 میشه 2، 6 میشه 3، 8 میشه 4 دیگه. میشه تا حد زد دیگه داره چه اتفاقی میفته. آفرین، داره تقسیم بر 2 میشه. آقای طالب، علی طالب میگن خب این 2 تقسیم بر 2 بشه میشه 1. 4 تقسیم بر 2 3، 6 تقسیم بر 2 8 تقسیم بر 2. و همین شکل میتونیم بگیم که این جوابش تی ان هستش. n تقسیم بر 2 داره تقسیم بر 2 میشه. این جوابی هستش که ما حدس زدیم، ولی خب چون حدس زدیم عملا این ارزش ندارد. چیکار میکنیم؟ باید این حدس رو با استفاده از استقراء ریاضی ثابت کنیم. خب 3 تا گام داشته استقراء ریاضی. مرحله اول میگفتیم فرض استقراء با پی 1 نشون میدادیم. پی 1 یعنی اون نقطه شروع از نقطه صفره. این تی صفر رو من اینجا حساب میکنم. میگم که تی صفر برابر میشه با، خب به جای n میذارم صفر، میشه صفر تقسیم بر 2. صفر تقسیم بر 2 میشه صفر. خب این صفر همین صفریه که از قبل هم میدونستیم. پس فرض استقراء برقرار هستش. میام حکم رو بنویسم. خب ببخشید، فرض استقراء رو میخواستیم بنویسیم. این شد پایه استقراء، این پایه. حالا فرض استقراء دو فصل 1 میومدیم با پی کا نشون میدادیم. خب میرم به جای اینها کا میذارم. میگم تی کا برابر هستش با کا تقسیم بر 2. این کاملا برقراره، نیاز به محاسبه هم نداره و کا تقسیم بر تی کا حتما کا برابر 2. این فرض استقراء است دیگه، نیازی به اثبات و اینها نداره. اونی که ما باید اثبات کنیم پی کا به اضافه 1 هستش. خب میگم که حالا حکم استقراء چیه؟ پی کا به اضافه 1 رو بنویسیم. حکم استقراء میگم تی، خب این الان کا هستش. یه جمله بعد از این کا باشه اینجا میشه چند؟ جمله بعدی میشه چند؟ این کا هستش. جمله بعدی میشه کا به اضافه 1. میشه کا به اضافه 1 آقای طالب، میشه کا به اضافه 1 آقای صابری، آقای علیرضا. میشه چند جمله بعدی؟ میشه کا به اضافه 1. تا اینجا نظر روی این کا باشه. آقای علیرضا هم میگه کا به اضافه 1. پس چرا اینجا جمله 2 بود بعدی نشد 3؟ چرا این 4 بود بعدی نشد 5؟ این 6 بود چرا بعدی نشد 7؟ ضرایب 2 هستیم دیگه. پس آقای خدامی و آقای کریم نژاد دوتا میرن جلو. میگن این کا هستش، جمله بعدی 2 میره جلو، یه دونه نمیره. پس میشه تی کا به اضافه 2 برابر هستش با، خب اینجا به جای n بذارید کا به اضافه 2. میشه کا به اضافه 2 تقسیم بر 2. کا به اضافه 2 تقسیم بر 2. این حکم استقراء است. اینو باید ما ثابت کنیم آیا این برقرار هست یا برقرار نیست. خب بیایم تی کا به اضافه 2 رو از این صورت سوال بنویسیم. تی کا به اضافه 2 میشه تی کا به اضافه 2 منهای 2 به اضافه 1. من این که گفتم رو این پایین، پس از روی این دارم می نویسم دیگه. به جای این n ها، به جای این n میذارم کا به اضافه 2، به جای این n هم میذارم کا به اضافه 2 تا تی کا به اضافه 2 به دست بیاد. بریم پایین تر بنویسیم. خب میگم تی کا به اضافه 2 از روی صورت سوال برابر شد با، کوچکتر میشه که اون بالا رو هم ببینیم.
جایگذاری میکنم، اینجا جایگذاری میکنم، میشه تی کا به اضافه 2 منهای 2. پس میشه تی به جای این n می نویسم کا به اضافه 2، میشه کا به اضافه 2 کا به اضافه 2 یه منهای 2 هم که داره به اضافه 1، یا همون برابر میشه ممنون آقای کریم نژاد که میگم میشه همون تی کا به اضافه. خب برمیگردم، حالا باید از فرض استقرا استفاده کنم، یعنی بگم این تی کا چی بود؟ تی کا فرض استقراست، مقدارش برابر کا دوم بود، پس اون رو جایگذاری میکنم، میشه کا تقسیم بر 2 ممنون آقای کریم نژاد به اضافه 1. اگر یک مخرج مشترک بگیرم میشه همون کا به اضافه 2 دوم، یعنی این طرف دومی که ما دنبالش بودیم، تی کا به اضافه 2 شد همون کا به اضافه 2 دوم. پس این حکم استقرا هم برقراره، این شد حکم استقرا، این شد فرض استقرا، این هم که شد پایه، هر سه مرحله برقراره. پس این حدسی که ما زدیم درست هستش و جواب ما اصلا همین به صورت n دوم خواهد بود. این میشه اثبات به روش حدسی. مشکلی هست؟ سوالی هست؟ سلام استاد، خسته نباشی. سلام آقای عباس آبادی، خیلی ممنونم آقای عباس مرسی آبادی. استاد. فقط من یه از آخرش من متوجه نشدم، این کای دو به علاوه یک چجوری شد؟ مثلا کای به علاوه دو اه، کسی دو مخرج مشترک بگیر دیگه، از دو مخرج مشترک گرفتم. دو مخرج مشترک. آره آخر هیچی، آخر سر فقط از دو مخرج مشترک گرفتم. خب این یکه دیگه، دو تقسیم بر یک میشه دو، دو رو ضرب در این بکنید میشه همون دو، این که همون دو تقسیم بر دو میشه یک، یک ضرب در کا میشه همون کایی که اینجا نمیشه. مخرج مشترک خط آخر دیگه. مرسی، ممنون استاد. یا میتونیم به طریق مشابه، زنده باشید آقای عباس آقا، مثلا میتونیم بگیم که ثابت بکنید تی n برابر هستش با تی دفعه n منهای 3. اگر حالا درست نمیدونم چرا اینو هر دفعه می نویسم، هر دفعه هم یادم میره. n منهای 3 به اضافه 1 به شرطی که دوباره تی صفر برابر با صفر باشد. بعد برمیگرده میگه n هم این دفعه مضرب n مضرب 3 است. این دفعه این رو هم به ما میگه که n حتما مضرب 3 هستش. نیاز هست حل کنیم یا نه؟ چند تا جمله بنویسید بعد حدس بزنید ببینید چه اتفاقی میفته. منفی در مثبت فعلا. مثبت یعنی چی آقای کابلی، آقای فروردین؟ یا نیاز هست حل کنیم یا نیاز نیست حل نکنیم، بگید ببینیم داستان چی. باش، پس چند تا جمله رو می نویسم. جمله اول صفره، جمله دوم میشه چند؟ یک. این صفر باشه میشه یک دیگه، درسته؟ نه آقای علیرضالو، آها آقای کریم نژادم که جواب آخر رو نوشت دیگه. چون مضرب 3 هستن جمله بعدی میشه تی 3. اینجا جایگذاری کنیم میشه تی 3 منهای 3، همین که آقای کریم نژاد زحمت کشیدن، میشه تی 0 به اضافه 1 که تی 0 هم 0، این همون برابر 1 میشه.
جمله بعدی این 3 باشه، خب مضرب 3 میشه 6. تی 6 برابر میشه با تی 6 منهای 3 به اضافه 1. خب 6 منهای 3 هستش 3. تی 3 اینجا هستش 1 که به اضافه 1 میشه 2. جمله بعدی 7 8 9 میشه که برابر میشه با تی 9 منهای 3 به اضافه 1. 9 منهای 3 6 هست به اضافه 9 منهای 3 میشه 6. تی 6 2 هستش، 2 به اضافه 1 میشه 3. خب 3 شد 1، 6 شد 2. تموم شد دیگه. آقای کریم نژاد نوشت، من دیگه ننویسم. ممنون آقای کریم نژاد. بازم داره تقسیم بر این دفعه 3 میشه. تی n برابر n تقسیم بر 3 میشه. پس نتیجه میگیریم که تی n داره تقسیم بر 3 میشه. این دفعه n برابر 3 میشه. این فقط یه دونه حدسه. آیا این حدس معتبر است؟ دیگه دقیقا مثل دفعه قبل بدون هیچ تفاوتی با استفاده از استقرا پایه رو بنویسید، بعد تی کار رو بنویسید و کاب اضافه. استقرار دیگه آسونه، ننویسم استقرار رو. پی مثلا 1 رو بخواید بگید، یعنی پایه رو بخواهید بگید، باید تی 0 رو حساب کنید. خب تی 0 اینجا جایگزین کنید. 0 تقسیم بر 3 3 هستش. درسته؟ آره درسته. ما میدونستیم که 0. بعد تی کا میشه کا سوم. حالا جمله بعدیش دیگه جمله فرض استقرار کاه، چون مضرب 3 تا باید برید جلوتر. تی کا به اضافه 3 میشه کا به اضافه 3 سوم. چرا جمع کردیم؟ همه رو جمع کردیم. مثلا تی 3 به اضافه 3 میشه تی 0. تی 0 صفره. 0 به اضافه 1 میشه. استقرار که دیگه نیازی نیست دیگه، نه؟ دقیقا مثل قبلیه. هیچ فرقی یعنی با قبلی نداره. استقرار که نیازی نیست بنویسید. انتهاشو میشه بنویسیم، چرا نشه؟ خب پس حدسی که زدیم به این صورت شد که تی n برابر n سوم شد. حدسی که زدیم به این صورت، اینجا می نویسم که پایین دیگه جا بشه، شد n سومین حد سوم شد. بیام با استقرا ثابت کنم. پایه استقرا خب میگم از کجا شروع شده؟ از 0 شده. تی 0 رو حساب میکنم با استفاده از فرمولی که دارم. تی 0 اینجا 0 میذارم، میشه 0 تقسیم بر 3 برابر 0. آیا درسته؟ خب آره، از قبل ما میدونستیم درسته. پس پایه برقراره. بعد میام پی کا رو بنویسم. پی کا یعنی این مرحله رو بهش میگفتیم فرض. این بود پایه استقرا. این مرحله رو بهش میگفتیم فرض استقرا. خب فرض استقرا تی کا رو اینجا می نویسیم. میگیم تی کا برابر هستش با، خب دیگه اینجا به جای n فقط کافیه بنویسم کا بشه کا تقسیم بر 3. خب حالا میرم حکم استقرار رو بنویسم. پی کا به اضافه 1 رو میخوام بنویسم. این رو بهش میگفتیم حکم استقرار. خب برای حکم یه جمله میرم جلوتر. این کا باشه، جمله بعدی چنده؟ دقیقا. ممنون آقای علی طالب، آقای علی صابری. چون مضرب 3 تا میره جلو، پس میشه تی کا به اضافه 3. تی کا به اضافه 3 باید برابر باشه با، خب اینجا هم دوباره به جای n می نویسم کا به اضافه 3 باید برابر باشه با کا به اضافه 3 تقسیم بر 3. ولی خب این سواله، این جای سوال داره، این حکمه، باید این رو ثابت کنیم. برای اینکه ثابت کنیم بیام از صورت سوال تی کا به اضافه 3 رو حساب کنم. میگم تی کا به اضافه 3 برابر میشه با، به جای n نوشتم کا به اضافه 3، به جای این n هم بنویسم کا به اضافه 3. میشه تی کا به اضافه تی به جای n بذارم کا به اضافه 3. یه منهای 3 هم که داره به اضافه 1. این برابر میشه با تی کا به اضافه 3 منهای 3 اون 3 ها میره. تی کا به اضافه
یک. خب میگم این تیکا چی بود؟ از فرض استقرا استفاده میکنم، میگم تیکا برابر بود با کا تقسیم بر 3. پس این برابر میشه با کا تقسیم بر 3 به اضافه 1. یه مخرج مشترک بگیرید میشه همون کا به اضافه 3 تقسیم بر 3 که اینجا هستش دیگه. پس این میشه روش حدسی. حدس میزنیم ولی حدس ما معتبر نیست تا زمانی که این حدس رو با استفاده از استقرا، چون دنباله است، با استفاده از استقرا ثابت نکرده باشیم. روش دوم روش تکرار با جایگذاری هستش. تو این روش دوم اینقدر ما میایم بست میدیم، اینقدر جایگذاری میکنیم تا برسیم به جواب آخر رو بنویسیم. نحوه محاسبه به این شکله که الان یه دنباله به ما داده tn برابر هستش با tn منهای 1 به اضافه n. گفته که فرضمون هم اینه که t1 دقیقا ریپلیسمنت، فقط ریپلیس میکنیم. این هم گفته t1 برابر 1، گفته جایگذاری کنید تا برسید به جواب آخر. با استفاده از جایگذاری میخوام به جواب برسیم. tn برابر هستش با n به اضافه tn منهای. خب میام میپرسم این tn منهای 1 چیه؟ از این ضابطه‌ای که به من داده tn منهای 1 رو حساب میکنم. خب میگم پس با استفاده از این ضابطه‌ای که به من گفته tn منهای 1 برابر میشه با، به جای اینجاها این n و این هم n، به جای n ها بذاریم n منهای 1 میشه t n منهای 1 منهای 1 یعنی n منهای 2 به اضافه n منهای 1. پس میشه t n منهای 2 به اضافه n منهای 1. میام در سطر بعدی اینی که به دست آوردم به جای tn منهای 1 جایگذاری میکنم. پس مقدارش رو در سطر بعدی آوردم جایگذاری کردم، یعنی همین n منهای 1 tn منهای 2 اینجا جایگذاری کردم. بعد دوباره در مرحله بعدی در سطر بعدی هم این tn منهای 2 رو سوال میپرسم چنده. میرم اینم دقیقا به طریق مشابه حساب میکنم. میگم tn منهای 2 برابر میشه با t، این دفعه به جای این n ها n منهای 2 میذارم، میشه n منهای 2 n منهای 1 میشه n منهای 3 به اضافه به جای n هم که میذارم n منهای 2. این مقداری که به دست آوردم به جای tn منهای 2 در سطر بعدی همینطوری جایگزین میکنم. پس این هم میشه سطر بعد. خب الان دیگه واضحه دیگه داره چیکار میکنه. n منهای 1 tn منهای 2 n منهای 1 n منهای 2 تا tn منهای 3. این انقدر میخواد بیاد تا برسه به t1 یعنی n منهای 1 n منهای 2 3 2 تا t1 هم که 1 هست به جاش نوشته. میگه خب در حقیقت ما اومدیم مجموع همون آی رو نوشتیم، آی از 1 تا n، حالا از 0 تا n هم میتونیم بگیم آی از 0 تا n که بشه 0 به اضافه 1 به اضافه 2 تا n که این رو قبلا هم ما اصلا داشتیم. سیگمای آی از 0 تا n میشه n در n به اضافه 1. دومی میشه جواب دنباله بازگشتی ما. مجموعه 1 تا n دقیقا که با استقرا هم این رو ثابت کرده بود. این هم میشه جایگذاری. فقط حواسمون باش که اینجا تو این جمله‌ای که به t1 رسیدیم و این 2 رو نوشتیم، خب این element های 3 این element های 1 element های 2 element های 3 میدونیم تا t1 میاد از اینجا. ولی خب اگه بخوایم به این فرم بنویسیم جمله قبلیش رو بدونیم، میگیم این element های 2 بود، جمله قبلیش یکی بیشتره یعنی element های 1. این element های 3 بود، جمله قبلی این 3 باشه، جمله قبلی یکی element های 2 هستش تا الی آخر. اینجا اگه بخوایم به این فرم بنویسیم، با این فرم که بیایم، به جای n t1 ما می نویسیم t n منهای n منهای t n منهای n منهای 1. خب n منهای n منهای 1 همون t1 هست. الان دقیقا همینه. t منهای
مثلا 2 بود، اینجا میشد n منهای یکی کمتر. t منهای n منهای 3 بود، اینجا که 3 بود اینجا میشد n منهای 2. پس این n منهای که این یکی کمترشه، میشه n منهای این n منهای این n منهای، حالا این 3 بود یکی کمتر، این n منهای 1 بود یکی کمتر، یعنی n منهای 2 n منهای 2 به اضافه فلان که این n ها با هم میره، همین 2 باقی میمونه. جملات آخرش به این صورت هم میشه نوشت دیگه. پس تو این بخش آقای ایمانی اول این tn رو می نویسیم، خودش گفته. بعد این tn به اضافه یکی که اینجا هست رو از روی فرمول محاسبه میکنیم. خب میگیم tn منهای یک، tn منهای یک، به جای n ها میذاریم n منهای یک، میشه t، این میشه n منهای یک منهای یک، یعنی n منهای دو. به اضافه به جای این n هم میذارم n منهای یک، به اضافه n منهای یک. خب پس شد tn منهای دو به اضافه t. میام این رو جایگزین میکنم، ببینید در سطر بعدی مقدارش رو آورده جایگزین کرد. حالا تو ادامه این دفعه خب این tn منهای دویی که اینجا هست دقیقا مثل بالا از روی این فرمول حساب کنید، میشه این عبارت، بیارید اینجا جایگزین کنید به جاش. خب بعد که اینو جایگزین کردم در سطر بعدی در حقیقت اتفاقی که میفته این n های 3 این دفعه این n های 3 که اینجا هست حساب میشه و دوباره جایگزین میشه تا همینطوری میره تا کجا؟ تا برسه به t1 که خب میگم این t1 هم اگر در جمله قبلی شک داشتید میتونید به این فرم از روی فرم کلی بنویسید که داره n تا جمله با هم جمع میشه دیگه، مجموع n تا جمله میشه n در n به اضافه 1 دوم. خب قبل اینکه دو تا مثال دیگه هم داریم. قبل اینکه دو تا مثال بعدی رو هم حل کنیم این یادآوری کنیم سری هندسی رو به عنوان یادآوری، این قسمت سری هندسی رو یادآوری کنیم. دنباله هندسی، دنباله که جمله اول با آ شروع میشد، آ ضرب در آر به توان یک، آ ضرب در آر به توان دو، یا میتونیم داخل سیگما نشون بدیم سیگمای آر به توان کا از 0 تا n. اگر این محدود باشه یعنی تا n تا جمله رفته باشه، خب با این جمله اول که ما کار نداریم می نویسیم میشه آر به توان n به اضافه 1 منهای 1 بر خود آر منهای 1 که این n از اینجا میاد، یعنی حد بالا هر چی که هست یک واحد بهش اضافه میشه منهای 1 تقسیم بر آر منهای 1، به شرطی که این n ما محدود باشه، یعنی مثلا 5 تا جمله فرض کنید با هم دیگه جمع شده باشه. اینجا لازم داریم فصل بعد هم باز دوباره مثلا فرض کنید ما میخوایم x2 x3 x4 رو با هم دیگه جمع بکنیم تا الاخر فصل بعدی هم باز این فرمول رو خیلی ازش استفاده میکنیم. اگه تا بی نهایت هم رفته باشه که میشه r به توان m بر 1 منهای r، این m این دفعه حد پایین ما هستش، اگر تا بی نهایت رفته باشه میشه آ ضرب در آر به توان n بر 1 منهای m. پس اینو بهش میگن دنباله هندسی متناهی، اینو بهش میگن دنباله هندسی نامتناهی که خب این رو میگن در فصل بعدی هم خیلی میخوایم از اینها استفاده کنیم در اون محاسباتمون. خب حالا میخوایم مثالهای بعدی از اینها استفاده بکنیم. باز دوباره با روش جایگذاری میخوایم حل کنیم. tn هست، دو تا tn منهای 1 به اضافه 1 خودش گفته. خب من میام این tn منهای 1 رو حساب بکنم، در سطر بعدی این رو ببرم جایگذاری کنم. خب بیام tn منهای 1 رو از روی فرمول می نویسم، به جای این n و به جای این n بذارید n منهای 1. میگم پس tn منهای 1 tn منهای 1 برابر میشه با دو تا t. خب داخل t یه دونه n هستش، به جاش میذارم n منهای 1 منهای 1 به اضافه 1، پس میشه دو تا tn منهای 2 به اضافه 1.
در سطر بعدی کاری که کرده اومده به جای تی ان منهای 1 ببینید نوشته 2 تا تی ان منهای 2 به اضافه 1، یعنی همین مقدارش رو آورده اینجا در سطر بعدی جایگذاری کرده. پس اینجا میایم در سطر بعدی جایگذاری میکنیم. عبارت رو ساده کرده. خب 2 ضرب در 2 میشه 2 به توان 2 تا تی ان منهای 2. 2 ضرب در 1 میشه همون 2 به توان 1. این هم که 1 همون 2 به توان 0. الان هم البته معلومه 2 به توان 0 2 به توان 1. حالا معلومه که اینجا احتمالا یه 2 به توان 2 باید بیاد. خب این تی ان منهای 2 چیه؟ باز دوباره میریم اینجا حساب میکنیم. میگیم تی ان منهای 2، اگه بخوام این رو هم بنویسم اینجا میگم خب تی ان منهای 2، این دفعه به جای ان ها بذارید ان منهای 2 برابر میشه با 2 تا تی، به جای n میذارم n منهای 2 منهای 1 به اضافه 1. این میشه تی n منهای 3. پس به جای این عبارت ببینید اومده اون مقداری که حساب کردیم در سطر بعدی جایگذاری کرده. خب دوباره اون 2 به توان 2 رو این 2 به توان 2 رو ضرب میکنه. ضرب در این بشه 2 به توان 3 تا تی n منهای 3. ضرب در این بشه 2 به توان 2. در مرحله بعدی مثلا تی ان منهای 3 حساب شده، این همون تی ان منهای 3 2 تا تی ان منهای 4 به اضافه 1 جایگذاری شده 2 به توان 4 تی ان منهای 4. این هم که 2 به توان 3 2 به توان 2 2 به توان 1 2 به توان 0 هم از جملات قبلی باقی مونده. همینطوری ادامه بدید، یعنی تی ان منهای 5 n منهای 4 رو جایگزین کنید n منهای 5 تا کجا؟ تا تی 1 باید حساب کنید. 1 هم که هستش n منهای همون n منهای 1 دیگه، یعنی من باید اینجا این روند رو ادامه بدم تا کجا؟ تا تی n منهای n منهای 1 n منهای n منهای 1. خب دلیل این که به جای تی 1 می نویسم n منهای n منهای 1 به این فرم نوشتن دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که الان بذارید بالا این رو پاک بکنم. اینجا n منهای 2، خب این شده 2 به توان 2. پس این 2 تا 2 ها با هم ببینید تکرار شد. اینجا n منهای 3 این شده 2 به توان 3. ببینید این 3 اینجا دیده شد. این n منهای 4 این شده 2 به توان 4. ببینید این 2 به توان 4. پس این میشه 2 به توان چند؟ n برابر 2 اینجام 2 3 اینجام 3 4 اینجام 4. حالا اینجا میشه 2 به توان چند؟ نه دیگه. نه رفتم به آخر رسیدم دیگه. همین که آقای خدامی میگه 2 3 4 5 رو رفتم رسیدم. الان n منهای n منهای 1. خب این میاد به توان میشه 2 به توان n منهای 1 میشه 2 به توان n منهای 1. همین کاری که اینجا میشد دیگه. این n منهای 1 این هم n منهای 1 میشه. یعنی این رفته دیگه 4 5 6 همینطوری رفته تا به تی 1 رسیده. n منهای 1 همون تی 1 دیگه. خب پس این n منهای 1 مثل همین بالایی ها میاد به توان میشه n منهای 1. یه نفر فقط آقای خدا میگفتن این رو. این هم از این. خب اینجا نوشته دوباره 2 به توان n منهای 1. ببینید n منهای 1 اومده در توان و رفته دیگه. حالا تی 1 چیه؟ این n منهای 1 تی 1. اینم تی 1 ضرب کرده. خب داره چه اتفاقی میفته؟ 2 به توان 0 2 به توان 1 2 به توان 2 تا 2 به توان n منهای 1 دارم با هم جمع میشه، یا همون میتونم بگم سیگما 2 به توان کا از 0 تا n منهای 1 در فرمول جایگذاری کنید. ببینید r به توان کا حد بالا میشه r به توان اون حد بالا به اضافه 1. پس میشه r به توان n منهای 1 به اضافه 1 تقسیم بر r منهای 1. حد بالا چون n منهای 1 اینجا اون رو به اضافه 1 کرده دیگه.
سوال هست؟ یاد گرفتید یا نه؟ یه مثال دیگه هم از این حالت بگیم یا مشابه همون قبلیه، دقیقا به خاطر همون این هم بگیم. خب tn رو نوشته، میگه tn منهای 1 داره. خب اینو باید حساب کنم ببرم جایگذاری کنم دیگه. این رو یاد گرفتیم. بیام اینجا به جای n ها میذارم n منهای 1. پس با این حساب t n منهای 1 t n منهای 1 برابر میشه با 3 تا t. خب به جای n بنویسم n منهای 1، یه دونه هم که این منهای 1 خودش داره، منهای 1 به اضافه 2. پس میشه 3 تا tn منهای 2 به اضافه 2. ببینید در مرحله بعدی اومده این رو جایگذاری کرده. 3 تا 3 ضرب در 2 به جای tn منهای 1 گذاشتم این 2 به اضافه 3 تا tn منهای 2. خب مرحله بعدی این رو اومده ساده کرده، اینجا ضرب ها رو انجام داده، یعنی 3 ضرب در 2 2 ضرب در 3 اینها رو انجام داده. یه دونه tn منهای 2 اومده این دفعه. خب اینم باید حساب کنم. بیام این دفعه به جای این n ها میذارم n منهای 2 تا حساب بشه. میگم خب tn منهای 2 برابر میشه با 3 تا t. پس به جای این n میذارم این دفعه n منهای 2، یه منهای 1 هم که داره به اضافه 2 میشه 3 تا tn منهای 3 به اضافه 2. ببینید آورده اینجا جایگذاری کرده. 3 تا tn منهای 3 به اضافه 2. حالا خب دوباره شده 2 ضرب در 3 به توان 0، 3 به توان 1، 3 به توان 2. این هم که خود 3 به توان 3 ضرب در tn منهای 3. tn منهای 3 هم اینجا حساب کرده، جایگذاری کرده، شده 2 ضرب در 3 به توان 0، 3 به توان 1، 3 به توان 2، 3 به توان 3 و به اضافه 3 به توان 4 تا tn منهای 4. این 4 که حالا رفته اونور جزوه نیفتاده. خب ما باید تا کجا این روند رو ادامه بدیم؟ یعنی این tn منهای 4 هم باید حساب بشه، 5 هم حساب بشه، 6 هم حساب بشه، تا t 1 باید بریم برسیم. خب باز دوباره دقیقا مثل مثال قبلی من میگم که 1 همون میشه، میدونم 1 برابر میشه با n منهای، زود پرانتز رو گذاشتم، n منهای همون n منهای 1 میشه دیگه. من میخوام تا t 1 برم، این روند رو ادامه میدم. خب میرسم به t، اگر جا بشه این روند رو ادامه میدم، میرسم به t n منهای 1. حالا میام اون ضریبش رو تشخیص بدم. خب برای تشخیص ضریب میام اینجا نگاه میکنم، میگم این 2 بود، این بود 3 به توان 2 دیگه، درسته؟ این n منهای 3 بود، این بود 3 به توان 3. این n منهای 4 بود، این بود 3 به توان 4. الان هست n منهای 1، یعنی مثلا یه بار 2 3 4 5 6 همینطوری رفته تا n منهای 1. پس جمله قبلش میشه 3 به توان چی؟ که آقای کریمی میگن خب این عددی که اینجا بود میاد به توان، این n منهای 1 که اینجا بود میاد به توان، میشه 3 به توان n منهای 1 که اینجا کامل نوشته شده 3 به توان n منهای 1 ضرب در t 1 که خب t 1 هم برابر 2 هستش. این رو هم آورده جایگذاری کرده. از یه دونه دویی که در همه اینها ظاهر شده فاکتور بگیریم، جملات 3 به توان کا این دفعه تا این 3 به توان کا ها تا n منهای 1 جمع شده که باز از اون فرمول قبلی میتونیم استفاده کنیم، همون فرمول سری هندسی متناهی برای محاسبه که شده 3 به توان n منهای 1. خب سوال هست؟ مشکل هست؟
بچه سوال هست؟ مشکل هست؟ یاد گرفتی؟ خب این هم روش جایگذاری. بحث بعدی ما مربوط به دنباله های بازگشتی خطی مرتبه دو. منظور از مرتبه دو اینه که اختلاف اندیس ها باید دو واحد باشه. ضریب ثابت منظور ضرایب عدد هستند. منظور از ضرایب ثابت اینه که ضرایبی که در آن ضرب میشه عدد هستند. حالا این فرم کلیش هست یه عدد ضرب در آن به اضافه دو عدد آن به اضافه یک سی آن برابر اینور تابعی بر حسب n هستش. اگر این fn ما برابر صفر باشد، یعنی طرف دوم صفر باشه، اینا بهش میگن دنباله همگن. اگر طرف دوم صفر نباشه بهش میگن دنباله غیر همگن. حالا ممکنه که در کتاب‌های شما به این فرم قبلی نوشته باشه، یعنی با NMN های یک نوشته باشه. خب این الان همون هستش. TN بخوام من به فرم خودمون بنویسم یه جام جمع میکنم. AN منهای A اندیس N منهای یک منهای دو تا A اندیس N منهای دو جمع کردم یه طرف برابر صفر. این مرتبه دوه چون اختلاف N منهای دو و N یکه. طرف دوم هم چون صفره بهش میگیم دنباله همگن. یا این یکی رو هم بخوام یه طرف جمع کنم، این AN هستش منهای یه دونه AN منهای یک هستش منهای سه تا AN منهای دو هستش. این AN ها اینجا تموم میشن برابر با N رو نگه میدارم طرف دوم. این n همون fnی هستش که اینجا گفته یک تابعی بر حسب n که دیگه ضرب در چی نشده. اینو بهش میگن یک دنباله مرتبه دوم غیر همگن. پس این تفاوت همگن و غیر همگن. ما برای آخرین بحث کاری که میکنیم فقط همگن ها رو این جلسه حل میکنیم. حالتی که طرف دوم صفر باشه، یعنی طرف دوم n نباشه. ببینید نحوه حل همین معادله رو من میخوام حل کنم. اینطوریه که در معادله کمترین اندیس را پیدا میکنیم. این الان n به اضافه 2، این n به اضافه 1، این an. پس کمترین اندیس میشه an. میام در معادله اونی که کمترین اندیس رو داره پیدا میکنم که الان توی معادله a اندیس n هستش. بعد به جای an قرار میدم r به توان صفر. خب r به توان صفر هم یک که دیگه میدونیم. میام به این اندیس یکی اضافه میکنم، یعنی میشه a اندیس n به اضافه یک. این طرف به توان یکی اضافه میکنم، r به توان یک. به اندیس یکی اضافه کنید، a اندیس n به اضافه دو. این طرف به توان یکی اضافه کنید، r دو. بعدی میشه a اندیس n به اضافه 3 r به توان 3 و همین شکل ادامه بدید. اینایی که گفتیم به دست آوردیم بیایید اینجا جایگذاری کنیم. خب این a رو بنویسیم، a رو بنویسیم. به جای a اندیس n به اضافه 2 قرار شد بذاریم r به توان 2. میشه a r به توان 2 به اضافه b ضرب داره به اضافه b ضرب داره. a n به اضافه 1 چی شد؟ a n به اضافه 1 شد r به اضافه این c رو می نویسیم. به جای آن چی بذاریم؟ آن شد یک. برابر دیگه یک رو هم نمی‌نویسم. برابر با صفر. این معادله درجه دومه. میتونید با استفاده از روش دلتا یا هر روشی بلد هستید این معادله رو حل بکنید. حالا بعد اینکه حل کردیم بر اساس اون ریشه هایی که به دست میاد جواب ها از قبل مشخصه. حالا قبل اینکه به جواب ها برسیم پس واضح شد که چطوری معادله مشخصه رو می نویسیم. اینو بهش میگن نوشتن معادله مشخصه. واضح شد؟ حالا مثلا اینجا اینو میخوام بنویسم. کمترین اندیس کدومه؟ توی این معادله کمترین اندیس کدومه؟
دو هم نیست بنویسیم متاسفانه. آن کمه، n کمه یا n منهای یک کمه؟ این که بیشتر از n منهای که بیشتر از n منهای. بس آقای علی رزالو و آقای کریم نژاد میگن آن منهای دو کمترین اندیسه، آن منهای دو کمترین اندیسه. پس به جای این کمترین اندیس قرار شد بذاریم آر به توان صفر یا همون یک. خب یکی به اندیس اضافه کنم میشه آن منهای یک. یکی به توان اضافه کنم میشه آر به توان یک. دوباره یکی به اندیس اضافه کنم میشه آن. اینجا یکی به توان اضافه کنم میشه آر به توان دو. اینا رو اگر توی این رابطه جایگذاری کنم به جای آن میذارم آر به توان دو منهای، به جای آن منهای یک میذارم آر و به جای رفت که چرا همچین شد؟ برگشت منهای دو تا به جای آن منهای دو هم یک میذارم برابر صفر. الان میتونیم این معادله رو حل کنیم و ریشه هاش رو به دست بیاریم دیگه. معادله درجه دوه، میتونیم ریشه هاش رو به دست بیاریم. یا اینجا این هم مثل همینه، فرق نداره، کمترین اندیس همون آن منهای دوه. پس به جای این باید بنویسم یکی به اندیس اضافه کنم به جاش بذارم آر، یکی به اندیس اضافه کنم به جاش بذارم آر دو. پس این معادله مشخصش میشه آر به توان دو منهای آر منهای سه برابر با، حالا اون n رو هم فعلا این جلسه در نظر نمیگیریم، منهای سه برابر با صفر. این میشه معادله مشخصه، میتونیم آرها را به دست بیاریم. خب پس نحوه نوشتن معادله مشخصه یاد گرفتید یا نه؟ کمترین اندیس رو بردارید به جاش یک بذارید، بعد همینطوری به اندیس اضافه کنید به توان دیگه. خب این به چه دردی میخوره؟ این آرها رو به دست بیارید. خب معادله درجه دوم دلتا سه حالت داره، مثبت منفی یا میتونه صفر باشه. بر اساس اینکه دلتا مثبت صفر منفی، جواب ها از قبل مشخصه. یعنی اگر دلتا مثبت دو تا ریشه دارید جواب شما اینه: C1 ریشه اول به توان n، C2 ریشه دوم به توان. اگر دلتا صفره که یه دونه ریشه دارید بهش میگفتید ریشه مضاعف، هست اون ریشه به توان n ضرب در C1 به اضافه C2n. پس جواب از قبل مشخص هستش. اگر دلتا منفی باشد هم ریشتون مختلطه، باز جواب از قبل مشخص هستش. اگر به این شکل باشم باز جواب از قبل مشخص هستش. حالا مثال ها رو ببینیم. این معادله رو میخوام حل بکنم. میام کمترین اندیس رو پیدا میکنم. الان این آن، این n منهای یک، این n منهای دو. پس کمترین اندیس این آن منهای دو هستش. میاد خب به جای آن منهای دو قرار شد آر به توان صفر بذاریم. یکی به اندیس یکی به توان، یکی به اندیس یکی به توان. حالا جایگذاری کنیم. قرار شد به جای آن بذارم آر دو، به جای آن منهای یک قرار بدیم آر و به جای آن منهای دو قرار بدید یک. یادم که آورده یه طرف این شده معادله درجه دوم. ریشه هاش رو به دست آورده، دلتا مثبت بوده، دو تا ریشه داره. میگه خب وقتی دو تا ریشه داره، از صفحه قبلی من میدونم که وقتی که دو تا ریشه داشته باشیم جواب از قبل مشخصه: C1 ریشه اول به توان دو، C2 ریشه دوم به توان دو. پس این جواب فرم کلیشه. به جای اینا ریشه ها رو میذاره، به جای R1 و R2 میذاره دو و منهای یک، دو و منهای یک. این میشه جواب معادله که در ادامه میخوایم C1 و C2 رو به دست بیاریم. اونا رو چطوری به دست میاریم؟ اونا رو با استفاده از این دو تا شرط اولیه باید به دست بیاریم. خب الان به ما گفته که A0 برابر 2. پس میام در این جوابی که به دست آوردم A اندیس چنده؟ صفره. صفر بذارید به جای n. صفر، این هم صفر. برابر چنده؟ برابر 2. ببینید به جای n ها صفر گذاشته، گفته برابر 2. یه معادله. بعد گفته A1 برابر 7. این دفعه به جای n ها یک گذاشته، به جای n ها یک گذاشته.
گفته این برابر با 7. اینم یه معادله. از اینجا C1 C2 رو به دست آورده و خب میاره داخل این معادله جایگزین میکنه بعد اینکه به دست آورد. که این میشه جواب نهایی ما. سخته که کجاش سخت آخه؟ کمترین اندیس رو پیدا کن، به جاش یک بذار، بعد همینطوری ادامه بده دیگه. بقیه هم نظرشون اینه که سخته. یا مثلا این یکی مثال که درجه 2. پس اصلا با اندیس های وقت شما رو به اشتباه نگیره. نگاه کنید این n به اضافه 2، این n به اضافه 1، این n. چون این کمترین اندیسه، اینو برمیداریم به جاش یک میذاریم. پس به جای کمترین اندیس یک گذاشته، بعد یکی به اندیس یکی به توان اضافه کرده، یکی به اندیس یکی به توان اضافه کرده. حالا جمله بعدی لازم نیست. اگر لازم بود من یکی به اندیس اضافه میکردم، میشد n به اضافه 3 و به جاش قرار میدادم r به توان 3 که خب الان نیست، اینم ننوشته. میاد جایگذاری میکنیم دیگه. الان این آن شد یک، به جاش بذارید یک. آن به اضافه یک شد آر، به جاش بذارید آن به اضافه دو شد آر دو، به جاش بذارید آر به توان دو. پس نتیجه چی میشه؟ اینا رو که جایگذاری کنم 6 برابر هستش با 5 ضرب در آر منهای آر به توان 2. اینا رو آورده طرف اول، شده آر به توان 2 منهای 50 به اضافه 6 برابر 0. خب این معادله درجه 2 رو به هر روشی که بلد هستید حل کنید. 2 تا ریشه به دست اومد. گفتیم وقتی 2 تا ریشه داریم جواب کلی از قبل مشخصه، یعنی آن برابر هستش با C1 ضرب در ریشه اولی که به دست آوردید، حالا مثلا اسمش R1 باشه، به توان n به اضافه C2 ضرب در ریشه بعدی، حالا اسمش R2 باشه، به توان n. حالا این R1 مثلا 3، R2 گفته 2، به جاش جایگذاری میکنه 3 و 2 رو اینجا به جای R ها به دست آورد. این میشه جواب معادله. خب حالا C1 و C2 مقدارش چطوری حساب میشه؟ با استفاده از این شرط های اولی. گفته A0 صفره. خب به جای n ها صفر بذارید، 2 به توان صفر، 3 به توان صفر برابر صفر. این یه معادله. گفته A1 1، به جای n ها 1 بذارید، 2 به توان 1، 3 به توان 1 برابر 1. اینم دو معادله. از اینجا C1 C2 رو حساب میکنه، میبره در معادله جایگزین میکنه. حالا باز نمیدونم آقای شیردل، هر جا که احساس میکنی نیاز به توضیح داره بگو، من مجدد بنویسم، مجدد توضیح کنم. استاد ببخشید اینا رو فهمیدم که بذار ببینم، من نمیشنم اسپیکر من. نه اسپیکر صداش زیاده، یه خورده صدا خیلی ضعیفه آقای شیردل. الان خوب استاد؟ الان عالیه. استاد من اینو متوجه شدم که آن میشه آر صفر یا همون مساوی یک، یا مثلا آن به جاش آر بذاریم. ببین آقای شیردل، نگو مثلا به جای آن یک بذاریم، بگو به جای کمترین اندیس یک بذارید. اینطوری بگو که آره. الان مثلا 6 آن شد یک، درست استاد؟ 6 ضرب در یک دیگه، 6 ضرب در یک میشه 6. با اینا که فاین استاد اینو جایگذاری کردیم 6 مساوی 5 وی بعد وی به توان 2. با استاد اینو من نفهمیدم، C1 و RN و C2 و R2 NO نفهمیدم. اینو
آره اینا چجوری از اینا رو اینا از از کجا قبل آوردی؟ مشخصه. میگه شما بعد از اینکه جایگذاری کردید به یه معادله درجه دوم میرسید. خب معادله درجه دوم 3 تا حالت داره دیگه. یا دلتاش مثبت هستش و شما 2 تا ریشه به دست میارید، R1 و R2 رو به دست میارید. یا دلتاش صفر هستش، شما یه دونه ریشه به دست میارید، اون هم اسمش مثلا فرض کنید R باشه. یا اینکه دلتا منفی هستش و شما ریشه‌ای که به دست بیارید مختلط هستش، یعنی هستش آلفا مثلا به اضافه منهای آیتا بتا. دیگه این معادله درجه دوم این سه تا حالت دیگه برای دلتا. حالا بر اساس اینها میگه اگر حالت اول اتفاق افتاده بود، جواب مسئله شما آن شما برابر هستش با C1 R1 به توان n به اضافه C2 اون ریشه بعدی که به دست آوردید به توان n. مثل همین مثال ما الان مثالمون 2 تا ریشه به دست آورده بود، پس میشه C1 3 به توان n به اضافه C2 2 به توان n. پس این از قبل مشخصه. میگه اگر این برابر صفر شد، آن شما دوباره از قبل مشخصه. اگر یه ریشه دارید میشه r به توان n ضرب در C1 به اضافه C2 ضرب در n، C1 به اضافه C2 ضرب در n. این هم از قبل مشخصه. این حالت هم حالا همون فرم کلیش از قبل مشخصه. پس اینها از قبل معلومه. ما بر اساس اینکه این ریشه ها چیا هستن فقط میاریم در این فرمول ها جایگذاری میکنیم. الان بهتر شد آقای شیرده؟ خب صفحه بعدی رو نمیدونم چرا نمیاره. اینجا مثلا مقدار این تابع رو از ما خواسته. اولا که گفته تون ایف اولش گفته که n کوچکتر از مساوی 1 باشه f برابر اینه، یعنی گفته n برابر اگر صفر باشد f همون برابر با صفر هستش. یه صفر میشه کوچکتر مساوی 1، یکی هم 1 میشه دیگه. n برابر 1 هم باشه f1 برابر 1. این اون شرط های اولیه هستند که خب ما مثلا به این شکل نشون میدادیم، میگفتیم A0 برابر 0، اینجا میگفتیم A1 برابر با 1. اینا شرط های اولیه. اینجا هم گفته که fn برابر هستش با، در غیر این صورت یعنی برای n های بزرگتر مساوی 2 fn هست 5 تا fn منهای 1 منهای 6 تا fn منهای 2. حالا برای اینکه ما دقیقا برگردیم به مثال های قبلی، من با همون an نشون میدم. میگم به جای fn an برابر هستش با 5 تا fn منهای 1، منظور a اندیس n منهای 1 منهای 6 تا fn منهای 2، یعنی a اندیس n منهای 2. خب الان کمترین توان کدومه؟ توی این عبارت کمترین اندیس کدومه؟ کمترین اندیس کدومه؟ an صفر. اندیس رو داریم میگیم ما. آخه n بیشتر، این 2 واحد از n منهای 2 بیشتره دیگه آقای صابری. n منهای 2 کمترینه. پس من میام کاری که میکنم میگم an منهای 2 چون کمترین اندیسه به جاش مینویسم همون r به توان 0. پس اینکه واقعی شیردل میگفتم نگو an برابر 1، ممکنه مثل اینجا کمترین اندیس بشه n منهای 2 an منهای 2 بشه. ما میگیم کمترین اندیس رو به جاش بذارید 1. یکی به اندیس اضافه کنید. خب n منهای 2 رو یه واحد بهش اضافه میشه n منهای 1. اینجا به توان r یک واحد اضافه کنید، این هم میشه r به توان 1. دوباره یکی به اندیس اضافه کنید، n منهای 1 یک واحد اضافه بشه میشه an. یکی به توان اضافه کنید میشه r2. اینا رو ببرید در اون معادله
جایگذاری کنید. در این معادله جایگذاری میکنم. آن چی شد؟ آن شد آر به توان 2 برابر هستش با 5 ضرب داره آن منهای 1. آن منهای 1 شد آر منهای 6 ضرب داره آن منهای 2 چی شد؟ آن منهای 2 شد 1 دیگه همون میشه 6 ضرب داره 1. اینا رو بیارید طرف اول بشه R2 منهای 50 به اضافه 6 برابر 0. این یک معادله درجه دومه. حالا باید حل بشه این، ببینیم ریشش چیه. بر اساس نوع ریشه جواب دیگه از قبل مشخصه، میبریم در فرمول جایگذاری میکنیم. پس بر اساس اینکه چند تا ریشه به دست میاد، چی میشه الان ریشه های این؟ تا جمله مشترک دیگه، دو تا عدد که جمعش منهای 5 باشه ضربش مثبت 6. به نظر باز دو تا ریشه داره اینا. دو تا عدده که جمعش مثبت 5 ضربش هم مثبت 6 میشه منهای 2 و منهای 3 دیگه. x برابر 2 و x برابر 3. آره دقیقاً آقای کریمی، منم با شما موافقم. پس دو تا ریشه به دست آورد آقای کریمی. R1 اسمش رو مثلا میذارم 1 برابر 2 یکی میشه، R2 برابر 2 هم R2 برابر 3 هم یکی از ریشه ها میشه. باز اینم متاسفانه هر سه مثالی که اینجا حل کردیم حالت قبلیه. بر اساس فرمولی که داریم میگیم پس AN ما برابر میشه با C1 ضرب در ریشه اول، مثلا 2 به توان n به اضافه C2 ضرب در ریشه دوم، یعنی 3 به توان n. حالا C1 C2 چطوری حساب میشه؟ از روی این A0 برابر 0 و A1 برابر 1. دیگه نیاز که نیست جایگذاری میکنید دیگه. به جای n ها 0 بذارید. فکر کنم مثال قبلی شد هم. به جای n ها 0 بذارید باید برابر 0 باشه. به جای n ها 1 بذارید باید برابر 1 باشه. فکر کنم مثال قبلی شد همون. خب سوال هست، مشکل هست، یاد گرفتید یا نه؟ آقای علیرضا اعلام وضعیت کن ببینیم. آقای کریمی نژاد که به نظر میاد کامل فهمید داستان چیه. -2 -3 نه. اینجا 2 بذارم 2 به توان 2 میشه 4. اینجا 2 بذارم 2 5 تا میشه منهای 10. منهای 10 مثبت 10. نه همین 2 و 3. آره نه همین 2 و 3 میشه منهای 2 و منهای 3 میشه. آره منهای 2. آره منهای 3. نه همینه، جاگذاری کن دیگه. اگه 2 بذاری اینجا این میشه 4، این میشه منهای 10، این هم میشه 6 که با هم جمع کنیم میشه همون 0. پس 2 ریشه هستش. خب بحث امروز باشه تا اینجا. هفته بعدی انشالله در رابطه با ناهمگن ها بحث کنیم که اینا همشون طرف دومشون صفره. میخوایم ببینیم اگه طرف دوم صفر نباشد باید چیکار بکنیم. برای هفته بعدی باشه این دیگه.